everybody, سلام و همگی. I hope you're doing well as usual. امیدوارم که حالتون مثل همیشه عالی باشه. Waiting for you guys to join us for another live. منتظرم که تشریف بیارین و یک لایو دیگر رو با همدیگه شروع بکنیم. Tonight we have another story to tell. امشب یک داستان دیگه داریم. و داستان امشب در واقع wanna tell us not to judge others. First we need to judge ourselves. حالا نمیخوام داستان رو خرابش بکنم. ولی راجع به قضاوت کردن و اینکه مثلا زود مثلا تصمیم گرفتن راجع به یه چیزی میتونه باشه. Hey guys! How have you been? Long time no see. 2 روز ندیدمتون. Really miss you. خب hey. من توی کلاسام وقتی وارد کلاس میشم معمولا یک چیزی برای حالا سنای مختلف فرق کنه. البته یه چیزی دارم واسه خودم، میگم های اونا با بگن hello یا بزید hello های. اینم برای اونایی که مثلا میخوان اتنشن رو جذب کنن سر کلاس. میبینی یه دفعه همه دارن با هم حرف میزنن های همه جمع میشه اینجوری حواسا. این هم یه نکته بود که همینجوری یادم اومد، یاد کلاس افتادم، دلم تنگ شد. Hello guys. خب تعداد خوبی اد شدین، داستان رو شروع میکنیم. Tonight's story is about a concerned husband. یک شوهر نگران. آخ شوهرای نگران کجان الان؟ A concerned husband. یک شوهر نگرانه. Worried husband. حالا که چرا نگرانه، بس ببینیم چی شده که نگران شده بنده خدا. شوهراتون رو نگران نکنین خب. Just kidding. Okay. So, I'm talking about a concerned husband. حالا نگین بگین چرا خانوما نه، چرا آقایون، چرا husband رو گفتی، wife رو نگفتی. It's just a story for God's sake. Learn the story. Learn the moral of the story. بریم سراغ مورالش. کاری نداشته باش مرد و زنشو. So, let's just start. شروع میکنیم. A concerned husband. یک شوهر نگران. حالا بنده خدا رو چی نگرانش کرده؟ Let's see. Once there lived a happy couple who had been together for decades. یه روزی یه کاپلی بود، یعنی یه کاپلی بودن، یه جفتی بودن، یه زن و شوهری بودن که برای 10 سال با هم دیگه زندگی کرده بودن، یعنی زندگی میکردن. So, once there lived a happy couple who had been together for decades. I told you before. Decade means 10 years. یعنی هر 10 سال ما میگیم decade. دهه. برای 10 سال با هم زندگی میکردن. But after spending years together, بعد از گذروندن حالا سالها در کنار هم، داستان رو تو description دارید. But after spending years together, the husband was concerned that his wife was not hearing well as she used to. شوهر نگران شد که خانومش مثل قبل نمیشنوه. That she used to hear. She cannot hear that she used to hear before. مثل قبل نمیشنوه. اونقدر خوب. یه ذره گوشش کم شنوا شده، یعنی سنگین شده. شوهر نگران زنش شد به این دلیل. He thought that she might need a hearing aid, but he wasn't sure how to approach her. میخواست، یعنی با خودش فکر کرد. He thought that she might need، که ممکنه خانومش نیاز داشته باشه به یک hearing aid. She might need a hearing aid. Hearing aid یعنی سمعک. aid یعنی help، کمک. دیدی ما میگیم first aid، کمک های اولیه، first aids. aid یعنی کمک. حالا ما میگیم hearing aid یعنی چیزی که به شنوایی کمک میکنه. چیه؟ سمعک. So he thought that his wife might need a hearing aid, but he wasn't sure how to approach her. مطمئن نبود که چطوری ازش بخواد. How to ask her. خب approach here means ask. How to ask her. که چجوری بره بهش بگی ازش بخواد که حالا توی سمعک ها بذاری.
He called his family doctor. به دکتر خانوادگیشون زنگ زد to ask for a suggestion. که در مورد یعنی پیشنهاد ازش بگیره. Suggestion means پیشنهاد. زنگ زد به دکتر خانوادگیشون گفت آقا what can I do with my wife? She cannot hear me. چیکار میتونم بکنم؟ نمیشنوه منو. The doctor told him to test it with a simple idea. دکتر برگشت بهش گفت با یک simple idea، با یک ایده simple ساده تستش کن. To test her with a simple idea. The doctor said, دکتر برگشت بهش گفت stand 40 feet away from her and speak as loud as you would speak to her in a normal conversation. گفت 40 feet یعنی 40 تا دیدیم ما foot یعنی میشه یه پا. خب منتها یه وسیله اندازه گیریه توی حالا بگیم مثلا سنتیمترز چه میدونم میترز فوت یه دونه است فیت یعنی چند تا. خب یادتونه گردو شکستن ما بازی میکردیم اینجوری قدم ها رو که اینجوری میذاریم این خودش نه وسیله اندازه گیری بهش میگن فوت. فیت جمعش میشه F-E-E-T. میگه 40 فیت فکر کنم هر سه در واقع 3 تا فوت میشه 1 متر اگه اشتباه نکنم. I'm not sure about it but حالا 40 فیت گفت ازش دور باش، برو 40 فیت عقب‌تر وایسا از پشتش، با اون صدای به بلندی اون صدایی که توی کانورسیشن مکالمه نرمال باش حرف میزنی باش صحبت کن. I'm gonna read it once again. یه بار دیگه میخونم اینجا رو. The doctor said stand 40 feet away from her and speak as loud as you would speak to her in a normal conversation. برو از اون 40 فیت عقب‌تر آقا مثلا 12 متر اینطور عقب‌تر شروع کن باش کانورسیشن نورمالی که دارین صحبت کن ببین میفهمه یا نه میشنوه یا نه. So observe if she hears you. ببین میشنوه تو رو. Observe مشاهده کن. Observe if she hear you. If not اگه نشنید reduce the distance into 30 feet. این فاصله رو به 30 فیت کم کن. 30 فیت یعنی یه 2 تا قدم بیا جلوتر بکنش 30 فیت اونجا یه امتحان بکن. میگه که then 20 feet بعد برو رو 20 فیت یعنی از نزدیکترش بشو. And so until you get a response. انقدر ادامه بده که یک جوابی بگیری. You get a response. Response means an answer. So you get an answer. انقدر برو نزدیکش هیچ صحبت کن ببین جواب میده یا نه. The distance will help us to estimate her requirements for the hearing aid. میگه این فاصله به ما کمک میکنه که تخمین بزنیم که آقا نیاز داره به hearing aid یا نه. It will help us to estimate در واقع تخمین زدن her requirements for the hearing aid که چقدر مثلا نیاز داره به این سمک. The next day روز بعد the husband saw his wife cooking dinner in the kitchen. شوهر دید زنه داره توی آشپزخونه شام درست میکنه. So the husband saw his wife actually cooking dinner in the kitchen. So he took the opportunity to check the doctor's idea. این فرصت رو گرفت که بره این کاری که دکتر گفته رو انجام بده. این در واقع آیدیا یا نظر دکتره رو انجام بده. So he took the opportunity. Opportunity means chance. He took the opportunity to check the doctor's idea. He got 40 feet away from his wife and asked 40 فیت رفت عقب پشت سر خانمش پرسید Dear, what is there for dinner? شام چیه اونجا؟ یعنی چی داری درست میکنی؟ شام چی داریم بگیم؟ Dear, عزیزم My darling, what is there for dinner? He waited for a response but did not get any. منتظر جواب موند ولی هیچی نگرفت. He waited for the response. He waited for a response. منتظر یک جواب موند but he didn't get any. هیچ جوابی نگرفت. He moved a bit closer and asked. یه ذره رفت جلوتر نزدیکتر و پرسید Dear, what is there for dinner?
همون سوال دوباره پرسید که شام چیه؟ He still didn't get any response from his wife. هیچ جوابی نگرفت دوباره. He then stood just 10 feet away from his wife. Sorry, 20 feet away from his wife. رفت 20 فوتی زنش وایساد. And asked the same question. دوباره همون سواله رو پرسید. Hoping he would get a response this time. امیدوار بود که این دفعه یه جوابی بگیره. But his wife did not respond. جواب نداد. Response یعنی اسمشه، یعنی جواب. Respond دی میگیره، جواب دادن فعل میشه. So respond. They are different. عین همن، اون وربشه، این اسمشه. Response is a noun. باز بهتون یاد میدم. He then stood just 10 feet away from his wife and asked the same question. یه طرف جلوتر 10 فوتی زنش وایساد، دیگه سواله رو دوباره پرسید. Hoping he would get the response. یعنی دیگه این دفعه گفتش که dear, what is there for dinner؟ دوباره همون سوالو پرسید. He didn't get any response. بعد دیگه چی شد؟ He did not get any response. By now, the husband was very concerned. دیگه حالا دیگه شروع کرد نگران شدن. And felt pity. He felt pity about how bad his wife's hearing was. حس دلسوزیش، یعنی ترحم بهش دست داد. احساس ناراحتی بهش دست داد که خانومش چقدر این وضع شنواییش وحشتناک و بده. So he felt pity. Felt means feel pity. البته بگم feel pity for somebody. ما برای کسی احساس دل رحمی میکنیم، ترحم میکنیم. He felt pity about how bad his wife's hearing was. که خیلی بد بود، در مورد این ناراحت شده بود که شنوایی زنش چقدر وحشتناکه. Then he walked right behind her and said, Honey, what is there for dinner? رفت پشتش، دقیقا همین بغل پشتش، دیگه اومد چسبید در گوشش، گفت عزیزم شام چی داریم؟ The wife shouted. زن داد و بیداد رو انداخت. John, this is the 5th time I'm saying chicken. گفت جان، این 5مین باره که دارم میگم مرغ. زن مشکلی نداشت، مرد مورد داشته. Oh my god. Oh my god. Okay, so moral of the story. آقا مورال رو ببینیم. خیلی مانمک بود. Most often, the problem may not be with others, but could be very much within us. خیلی وقتا مشکل از دیگران نیست، مشکل از ما میتونه باشه. So, before judging others, please look in the mirror and you may have problem with yourselves. یه مشکل با خودت ممکنه داشته باشی. بنده خدا زنه حالش خوب بود. و 5 بار دارم میگم مرغ داریم، لامصب. She shouted. از اون جیغای من هم شم زدا. دیوونم کردی. Okay. این هم از داستان خوشگل امشب ما بود. It was the moral of the story. ساختارهای خوشگلی داشت. مرد خودش داغون بوده. He had hearing problems. خودش مشکل شنوایی داشته. Actually, he needed the hearing aid. داستان اینو میخواد بگه. Stop judging others. Before judging others, you look into yourself first. به خودت نگاه کن، درونتو نگاه کن. You may have problems. تو مشکل ممکنه داشته باشی، نه دیگران. Before looking at others and checking others, try to check yourself first. مورال داستان اینه که خنده‌هات درمونه. ای جان مرسی عزیز دلی. بیا پینا خانمم اومد، به خودش اومد دیگه، این دفعه من نیاوردمش. پینا خدا، اینو میگیرم میکشمش الان من. چی شده مامانی؟ آره اینم هیجان زده شده. What is there for dinner? Can you hear me? منو میشنوید؟ پینو توپت کو؟ شیطونی نکن، داریم درس کار میکنیم.
برو فدات شم. میگه چقدر ساکته. آره دیگه گوگل مگولیه دیگه. خب اینم داستان قشنگ امشب ما بود که در مورد a husband but a concerned one. یک شوهر بود اما شوهر چی؟ نگران. نگرانی شوهر منو کشته. خب اینا میگه کار نیستم خودت برو دکتر. Look, the same thing. The story was about this actually. داستان راجع به همینه. خب ساختاره امشب رو بگم. آقا کلمه response رو داریم. Response means answer. جواب. منتها is a noun. مثلا to get a response, get a response, جواب گرفتن. Respond is the verb. Respond یعنی فعلشه، یعنی جواب دادن. Feel pity for somebody. حس ترحم برای کسی داشتن. مثلا she felt pity for her چه میدونم for her husband actually. همین خانومه felt pity for her husband because he was the one who couldn't actually hear. اون بودش که نمیتونست بشنوه. آره این از این. ساختار ساده بود و جالب بود به نظرم. دکتره چیزی نشد. دکتره فقط یک ایدیا داد که آقا این کارو بکن، میتونیم بفهمیم که اصلا نیاز به hearing aid داره یا نه. بعدن فکر کنم میرن پیشش واسه آقای یه دونه سمک hearing aid میگیرن. کمک شنوا میگیرن. آره. Now the wife is concerned. بعد 5 بار. Okay, so I'm gonna read it once again. یک بار دیگه میخونمش منتها I'm just reading it in English. So we have no translation. Pay attention to the words, to the structures. الان که میخونم وقتی گوش میدی خیلی کلمه رو بیشتر میفهمی. پس میمونه توی ذهنت. Once there lived a happy couple who had been together for decades. But after spending years together, the husband was concerned that his wife was not hearing well as she used to hear. He thought that she might need a hearing aid, but he wasn't sure how to approach her, how to ask her. He called his doctor, his family doctor, to ask for a suggestion. What should I do? The doctor told him to test it with a simple idea. The doctor said, stand 40 feet away from her and speak as loud as you would speak to her in a normal conversation. Observe if she hears you. If not, reduce the distance into 30 feet. Means get closer to her. Then 20 feet. And so until you get a response. The distance will help us to estimate her requirements for the hearing aid. The next day, the husband saw his wife cooking dinner in the kitchen. So he took the opportunity to check the doctor's idea. He got 40 feet away from his wife and asked, "Dear, what is there for dinner?" He waited for a response, but did not get any. He moved a bit closer and asked, "Dear, what is there for dinner?" He still did not get any response from his wife. He then stood 20 feet away from his wife and asked the same question, hoping he would get a response this time. But the wife didn't respond. The wife didn't answer. He then stood just 10 feet away from his wife and asked, "Dear, what is there for dinner?" He didn't get any response by now. By now, the husband was very concerned and felt pity about how bad his wife's hearing was. Then he walked right behind her and said, "Honey, what is there for dinner?" The wife shouted,
John! This is the fifth time I'm saying chicken. That's it. The moral of the story, most often, the problems may not be with others, but could be very much within us. خیلی داستان جالبی بود. I enjoyed listening to this story, reading it. لذت بردم از خوندن این داستان بانمک قند. خلاصه شوهرتون رو نگران نکنین دیگه، یا ندارن. اوکی، کجا بودیم؟ Let me read your actually beautiful comments. Hacking تیم عزیز دلی، ممنونم، مرسی. Thank you so much for that. Thank you for participating and watching the videos. در مورد تلفظ حرف T یه دونه ویدیو ساختم راجع به تلفظ بریتیش امریکن، یعنی کلاً پرونانسیشن. اونو حتما ببینید که اینکه حالا T چجور تلفظ میشه توی امریکن، بریتیش. اونو بهتون پیشنهاد میکنم ببینید، میذارمش توی دیسکریپشن. دیگه از کتاب داستان نمیخونی؟ I just read a story. همین الان یه داستان خوندم. چشم، دعا میکنم. I wish luck and happiness. I pray for you. دعا میکنم همیشه خوشحال باشین، شادی باشه، غم اصلا تو زندگیتون نباشه. I wish you an energetic, lovely, romantic life. همه این چیزای خوب براتون آرزو میکنم. I wish you the best. هر چیزی که میخوای. Whatever you want. خب آقا، استعداد بازیگری داری؟ بازیگری چی هست؟ اوکی. مورال رو یه بار دیگه ترجمه کن. This is called a very good question, a very good request. میگه که most often the problem may not be with others. خیلی وقتا the problem، مشکل ممکنه با دیگران نباشه. May not be with others. But could be very much within us. ولی ممکنه خیلیش از خودمون باشه. So we should actually look into ourselves first and then start judging others. اول باید به خودمون نگاه کنیم، بعد بریم سراغ دیگران. Okay, where do you live? I told you 10,000 times I live on a planet, a small tiny planet called Earth. یه پلنت کوچولوی کره گوگلی مگولی آبی رو زندگی میکنم. داستان The Little Prince یا Le Petit Prince که فرانسویش میشه رو خوندین؟ I think it's the best story ever heard. Actually حالا بذاریم بهتون بگم، من عاشق ماهی کوچولوی سیاهم، ماهی سیاه های کوچولو. This is a beautiful. بهتون پیشنهاد میکنم حتما این داستان ماهی سیاه های کوچولو رو بخونید. اگه بتونم انگلیسیشو دارم براتون میخونم، کوتاه هم هست. منتها داستانش طولانیه یه کمی و تو چند قسمت باشه. حالا یه تیکه هایشو براتون میگم، حالا انشالله چیز کنم، سلکت کنم براتون بخونم. It's perfect. یه سوال داری جانم بپرسین که Stop judging others. مرسی مری عزیز. Exactly. The story for tonight was a little bit about this. How do you do your fitness at? You mean workout? خب من ورکاوت هم اینجوریه. یه دونه ویدیو هست من خیلی دوستش دارم. نمیدونم خدای چی بود. اسمشو نمیدونم، توی هیستوری توی یوتیوب هم هست. یه آقای با دنس چیز میکنه، ورکاوت میکنه، وارم آپ میکنه و اون وارم آپ منه یه جور حالت زومبا دنس. و after that I go for حالا دامبل مامبل اینا دامبل اینا رو کار میکنم. بعدش هم که کششی جین فوندا، یعنی
یه کششی جین فوندا انجام، البته مثل هر کسی دیگه یه کوچولو چیز شدم، یعنی توپلی شدم دیگه کارش نمیشه کرد. وقتی تو خونه ای همش همینه دیگه، هر چقدر هم ورزش کنی. حالا البته یه ذره کمتر غذا درست میکنم و اینا. میگه که توی ایران به صورت پکیج ویدیوها رو برای فروش بذارین. Why should I do that؟ چرا باید این کارو بکنم؟ من خیلی جاها اینو اتفاقا خوب شد گفتی، یه اپلیکیشن دیدم به اسم خودم، منتها این اپلیکیشن برای من نیست. اشکالی نداره اپلیکیشن بسازی، وبسایت بسازین، هیچ اشکالی نداره، ولی برای فروش برای فروش نذارین. همه ویدیوهای من تو یوتیوب رایگان هست برای دانلود، همه میتونن رایگان استفاده بکنن. اصلا my first intention to actually set up a channel like this was to help people from all kinds, که حالا from every races that you may think، در هر چیزی، نژادی، هر شکلی، هر بالا و پایینی، پولدار، بی پول، تمام ویدیوها رایگان باشه. I wanted my videos to be free for all. یعنی اصلا این اینتنشنی خواسته من برای این کانال این بوده. من هیچ پکیجی برای فروش نخواهم داشت، ندارم، و videos are free everywhere. Instagram، چه میدونم، تلگرام، everywhere. خب thank you so much. تموم شد و رفت. آقا اونایی که تازه شروع کردین یه دونه کتاب زرد فور کورنرز رو بگیرید. حالا از اینترنت میتونید دانلود کنید، میتونید سفارش بدین بیارن. I have no idea. And then you can start from the first video of 0 تا 100. اولین ویدیوی 0 تا 100 رو با اون کتاب زرد فور کورنرز بیایید جلو، ببینیم چی کار میکنی. از موفقیتاتون برای من بگید. This is, I mean, I get motivated when I hear your beautiful speaking, when I hear your beautiful like sentences. این برای من یک موتیویشن انگیزه است. Thank you so much for participating. میبوسمتون از همینجا. کتاب چی؟ کتاب زرد Four Corners. Four Corners. 4 تا گوشه. Thank you so much. Love you guys. I love you. Bye bye.